سلام، حالتون چطوره؟ به سینماچی خوش اومدید. توی این ویدیو قراره درباره مفهوم گودزیلا صحبت بکنم به بهانه اکران فیلم گودزیلا ماینس وان، گودزیلا منهای یک فیلم ژاپنی که پارسال اسکار بهترین جلوه‌های ویژه رو برد. کلی جایزه تو خود ژاپن برده، به عنوان بهترین فیلم سال ژاپن انتخاب شده و البته فیلم فوق‌العاده‌ایه. یعنی اگر طرفدار فیلم‌های گودزیلایی هستید پیشنهاد میکنم این فیلم رو نبینید، چون این فیلم به شدت یک فیلم انسانی، عمیق و پر از مفهومه. به دور از هیجان. اینقدر مردم ژاپن آدمای عجیبی هستند که یک فیلم ساختن برای خودشون و یک سال فقط توی سینماهای خودشون اکران کردن. بعد از یک سال حالا اکران شده تو سینماهای جهانی و برخلاف اون چیزی که هم انتظار داشتن، توی 37مین فیلمی که گودزیلا حضور داره خیلی فیلم اکشن و تریلر پر از هیجانی درباره گودزیلا نیست. اتفاقا یه فیلم کاملا انسانیه و ضد جنگ که یک سری مفاهیم عمیقی رو توی خودش جا داده. تو این ویدیو قرار نیست خیلی داستان رو اسپویل بکنم، راجع به یک مفهوم کلی میخوام صحبت کنم و اینکه گودزیلا چه نقشی داره در فرهنگ ژاپنی و نماد چیه توی ژاپن که اینقدر براشون مهمه و دربارش صحبت میکنن و توی فیلماشون حضور داره. پس اگه فیلم رو هم ندیدید میتونید این ویدیو رو تماشا کنید و بعد فیلم رو ببینید، چون داستان کلی فیلم کاملا مشخص و سرراست و واضحه. اما چیزی که به نظرم جذاب دربارش صحبت بکنیم خود معنای گودزیلا در فرهنگ ژاپنی. گودزیلا از کجا میاد؟ چه معنی برای ژاپنی ها داره؟ بعد از جنگ جهانی دوم ژاپن تسلیم متفقین و آمریکا میشه. آمریکا انقدر بمب اتم روی سر ژاپن میریزه که امپراتور ژاپن یه روزی تصمیم میگیره و به مردمش اعلام میکنه که برای جلوگیری از ویران شدن بیشتر آبادی ها و جلوگیری از ریخته شدن خون بیشتر آدم ها ما میخوایم تسلیم بشیم. و این تسلیم یک مفهومی توی ژاپن داره، شبیه هاراکیری، شبیه اون آیین مرگ شرافتمندانه که توی ژاپن از ابتدا وجود داشته و تو فرهنگشونه. اونا معتقدن که برای زندگی باید مرد. یه مرگ‌هایی هستن که زندگی رو تداوم میبخشن و بهش میگن مرگ شرافتمندانه. توی نیروهای ارتش هم میبینیم ما با یک خلبانی در همون ابتدا روبروییم که جزو کادر مرگ شرافتمندانه هستن، یعنی جزو خلبانهای انتحاری که قراره که برای ژاپن بجنگن با کشته شدن خودشون، یعنی به صورت انتحاری با هواپیما برن تو دل دشمن. اما کاراکتر اصلی ما این کارو نمیکنه و به یک بهانه‌ای هواپیما رو برمیگردونه و برمیگرده به شهر. حالا نیروهای متفقین ژاپن رو تسخیر کردن، ژاپن تسلیم شده در برابر آمریکا با همون ایدئولوژی که گفتم، یعنی مرگ شرافتمندانه، یه چیزی که ما یه مدتی توی ایران بهش میگفتیم نوشیدن جام زهر. اون جام زهر رو می نوشن برای اینکه ژاپن بیشتر از این نابود نشه و میگن این جنگ ارزش این رو نداره که ما به بهانه جنگیدن با نیروهای متفقین داریم کشور خودمون رو نابود میکنیم، در حالی که اولین اصل وجودی ما اینه که این کشور و مردمش رو حفظ بکنیم. اگر جنگیدن باعث نابود شدن این تفکر میشه که ما هم کشورمون رو از دست بدیم، هم خاکمون رو از دست بدیم و هم مردممون یکی یکی کشته بشن، پس دیگه مفهوم جنگیدن در چیه؟ پس ما برای چی داریم میجنگیم؟ باید تسلیم بشیم. یه وقتایی برای نجات خودمون، برای نجات کشورمون باید تسلیم بشیم. این ایدئولوژی خیلی جاهای دیگه توی خیلی از کشورهای دیگه وجود نداره. میگن اصلا ما همه چیزی که داریم رو نابود میکنیم فقط برای اینکه به یک نقطه‌ای نرسیم که بگیم ما تسلیم شدیم. اما ژاپنی‌ها اینجوری فکر نمی‌کنن. اونا یه قانونی دارن به اسم مرگ شرافتمندانه. ژاپن تسلیم آمریکا میشه و جنگ تموم میشه. نیروها برمیگردن به شهرهای ویرانشون، به خانواده‌هایی که دیگه نیستن.
اما یک چیز مهمی وجود داره که خیلی ها بهش فکر نمی کنن و اون تروماهای جمعی و آسیب‌های روانی جمعی بعد از جنگ. بعد از جنگ درسته که سلاح‌ها از کار میفتن، اما یک هیولای بزرگی به اسم آسیب‌های روانی به وجود میاد. جامعه‌ای که پر از ترس، پر از مرگ و پر از هزینه‌هایی که بابت اون جنگ داده. این گودزیلایی که تو این فیلم می‌بینیم همون ترومای جمعی و اون آسیب روانی جمعی بعد از جنگه که درست در شبی که جنگ به پایان میرسه به وجود میاد، از دل دریا بیرون میاد و مهمتر از هر چیزی جنگیدن حالا برای از بین بردن این آسیب روانی و این ترومای جمعی که تمام مردم ژاپن رو درگیر خودش کرده. جنگ وقتی تموم میشه که ما بتونیم اثرات بعد از جنگ رو هم فراموش بکنیم. خود گودزیلا در فرهنگ ژاپنی خیلی چیز عجیبیه. خب مردم هر منطقه از دنیا از قدیم با یک مدل تفکری بزرگ میشن و تمدنشون شکل میگیره، جامعهشون شکل میگیره که حالا بعداً یا قبلاً یا هر موقعی اسمش میشه مثلا چیزی مثل دین یا مثل آداب و رسوم. با توجه به زندگی خود اون جامعه میاد یک سری باید و نبایدها رو مشخص میکنه بر اساس تجربه زیستی مردم اون منطقه و یک سری بهشت و جهنم رو تصور میکنه. میگه که اگر این کار رو بکنید ممکنه برسید به یک همچین بهشتی که این بهشت توی جاهای مختلف دنیا متفاوته. جایی که خیلی سرسبزه قرار نیست بهشتی جایی خیلی سرسبزی باشه، یا جهنم دقیقا نقطه ضعف مردم هر منطقه است. توی فرهنگ ژاپنی گودزیلا شبیه به یک وجه ترسناکیه که اگر شما مراقب نباشید ممکنه سراغتون بیاد. از کجا؟ از دل دریا. مردم ژاپن توی جزیره ژاپن خب دور تا دورشون دریاست و کار اصلیشون در واقع ماهیگیری و صیده و دریا بزرگترین منطقه طبیعی و بزرگترین ارتباط طبیعت با آدم‌هایی که توی ژاپن زندگی میکنن. تمام خورد و خوراکشون، صیدشون، روزیشون، هزینه‌های زندگیشون رو از دریا به دست میارن و از اون طرف بزرگترین تهدید هم براشون هست. یعنی خیلی از ماهیگیرها وقتی که صبح میرن به ماهیگیری شب یا با رزق و روزی به خانواده برمیگردن یا اصلا بر نمیگردن، چون دریا بیرحمه. هر چیزی ممکنه توی دریا اتفاق بیفته. دریا بزرگترین نقطه اتصال طبیعت با مردم ژاپنه. پس از دل دریا میتونه بهشت بیرون بیاد، میتونه جهنم بیرون بیاد. واسه همین ژاپنی‌ها یه تفکری دارن که توی دریا یک موجودی وجود داره که این میتونه به ما حمله بکنه. حالا این موجودی که میتونه به ما حمله بکنه خیلی جالبه که در طول تمام این سالیان به عنوان یک نیروی شر یا شیطان هم نمیشناسنش. یعنی نمیگن که یک موجود شیطانی ته دریا است که به ما حمله میکنه، نه، یه تصوری دارن، مثل تصوری که ما مثلا از زلزله داریم. وقتی زلزله میاد هرج و مرج و بی‌نظمیه که باعث میشه که خیلی ها از بین برن، خیلی از ساختمونها بریزه، خیلی از شهرها از بین بره، یک رنج و درد بزرگی به جامعه منتقل بشه. اما هیچ وقت ما نمیگیم که زلزله شیطانیه که به ما حمله کرده. نه، زلزله یک بخش طبیعی از طبیعته که ما باید باش کنار بیاییم. اون موجود تخیلی وحشتناکی که از دل دریا توی ژاپن بیرون میاد هم، یعنی گودزیلا، شبیه به همینه. یعنی یک نیروی شیطانی بزرگی نیست که به ژاپن حمله میکنه، یک هرج و مرج، یک بی‌نظمیه، یک مشکلیه که برای همه مردم به وجود میاد و باید باش مقابله بکنن. هیچ وقت نمیگن که قراره که ما با یک نیروی شر بزرگ بجنگیم، نه، میگن ما باید با یک هرج و مرج بجنگیم. بنابراین گودزیلا در فرهنگ ژاپنی، در تفکر ژاپنی، یک هرج و مرجیه که بنا به یک دلیل بدی به وجود میاد و باید از بین بره.
و این ممکنه توی طول سالیان و تاریخ ژاپن هر بار به یک شکلی این هیولا از دل دریا بیرون بیاد و به اونا حمله بکنه. اما نکته مهم اینه که ژاپنی‌ها یاد گرفتن چطور و چرا باید در برابر این هیولا یعنی گودزیلا مقاومت بکنن و اون رو شکست بدن تا دوباره آرامش به کشورشون برگرده. شاید مثالهاش رو شبیه به دیوهایی که مثلا تو مناطق مختلف جهان وجود دارن مثلا بدونیم، شبیه به افسانه ها و دیوها و اسطوره‌های وحشتناکی که توی کشور خودمون هم زیادن و برای هر کدومشون یک آیین و رسوم و یک دلیلی وجود داره که این ممکنه که به سراغ شما بیاد، در حالی که واقعی نیست. اما میدونین اون موقع آدم‌ها اسمی برای آسیب‌های روانی پیدا نمی‌کردن. فکر نمی‌کردن که قراره که آسیب‌های روانی اجتماعی رو بشه در درون خود آدم‌ها تعریف کرد. بنابراین میومدن یک هیولا، یک دیو، یک نمادی بیرون از اجتماع میساختن و اسمش رو میذاشتن. توی ژاپن گودزیلا، توی ایران مثلا یک سری دیو وجود داره و اسم اون آسیب روانی و اون ترومای روانی رو میذاشتن روی اون دیو و اون دیو تبدیل میشد به چیزی که بتونن حالا باش مقابله کنن و بتونن حلش بکنن. شاید یه مثال نزدیکش مثل آل باشه که فکر کنم توی بیشتر مناطق شمالی ایران یک موجود افسانه‌ای ترسناکی که به خانم‌های باردار حمله میکنه یا همچین چیزی توی ذهنمه. این یک آسیب روانی بوده که برای خانم‌های باردار به وجود می اومده و بلد نبودن از درون این رو حل بکنن، براش اسم بذارن و بپذیرنش. بنابراین اومدن یه موجود افسانه‌ای بیرونی ساختن تا بتونن باهاش مقابله بکنن. در پایین یه چیز دیگه هم بگم، این فیلم یه جورهایی نه مستقیم غیر مستقیم در جواب فیلم اوپنهایمر آقای کریستوفر نولان هم هست. فیلم کریستوفر نولان رو توی ویدیوی دیگه من دربارش صحبت کردم و گفتم چرا دوست ندارم، چون تکلیف فیلم با خودش مشخص نیست. معلوم نیست چی میخواد بگه نولان، یعنی اصلا این آقا دنبال چیه، ما چی داریم از زندگیش رو میبینیم، به چه نتیجه‌ای رسید، پشیمون شد نشد. اما نکته مهم اینه که آقای نولان با دوربین آیمکس بدون استفاده از جلوه‌های ویژه بصری و با هزینه زیادی که احتمالاً بهش کمک کردن تا اون فیلم رو بسازه، از سردرگمی‌ها زندگی شخصی آقای اوپنهایمر گفت، اما یک کلمه از ژاپن صحبت نکرد. یک بار نگفت که این بمب اتمی به این بزرگی که ساخته شده در کسری از ثانیه یک سری شهر تو ژاپن رو با خاک یکسان کرد. نه شهر خالی، یک شهر با تمام آدما و موجودات زنده‌اش رو توی کسری از ثانیه با خاک یکسان کرد. آره، فیلم اوپنهایمر می‌خواست بگه بمب اتم بده، ولی خیلی هم روش نشد بگه بمب اتم بده. خواست بگه که آمریکا یه جاهای مقصر این اتفاق بوده، سیاست‌های پشت پرده‌ای وجود داره، ولی تهش هم خیلی مستقیم نگفت اینا رو، یعنی خیلی هم به این نتیجه نرسید. خود آقای اوپنهایمر هم توی فیلم خیلی تأسفی واسه این داستان نخورد. گیج بود یه خورده که آیا درست بوده نبوده. میخوام بگم که این فیلم داره میگه که اصلا شما بمب اتم رو زدید، شما اصلا ما رو با خاک یکسان کردید، اصلا جنگ تموم شد. چیزی که ما الان داریم باش دست و پنجه نرم میکنیم اون گودزیلاییه که بعد از تموم شدن آخرین بمب اتم وارد کشور ما شد. یعنی ترومای جنگ، یعنی آسیب‌های روانی، چیزی که اصلا باقی دنیا هم باید روش اسم بذارن. به نظرم باید این دیو ساخته بشه، این دیو باید تو کشور ما هم ساخته بشه. باید خوزستان هم یک گودزیلا داشته باشه، باید بشناسه که بفهمه که بعد از 8 سال جنگیدن، وقتی که آخرین تیر شلیک شد جنگ تموم نشد. جنگ وقتی تموم میشه که گودزیلا بمیره.